روی خیش از من پنهان مکن. دعای شخص ستم دیده آنگاه که در عجز و ناتوانی ناله خود را به حضور خداوند می ریزد. خداوندا، خداوندا، دعایم را بشنو. بگذار فریاد کمکم به تو برسد. در روز تنگیم روی خیش از من پنهان مکن. گوش خود به من فرادار و در روزی که بخوانم به زودی اجابتم فرما. زیرا روزهایم چون دود سپری می شود و استخوانهایم همچون اخگرهای فروزان می سوزد. دلم همچون علف بریده شده و خشک گردیده است. خوردن نان خود را از یاد می برم. به سبب ناله بلندم از من جز پوست و استخوان نمانده است. همچون جغد صحرا گشتم، مانند بوم ویرانه ها گردیدم. در بستر خود بیدار میمانم، چون گنجشک تنها بر لب بامم. همه روز دشمنانم بر من طعنه میزنند، ریشخند کنندگانم مرا لعن می کنند. زیرا خاکستر را چون نان می خورم و آنچه را که می نوشم با اشک‌ها در می آمیزم. به سبب خشم و غضب تو، زیرا مرا بلند کردی و سپس به زیر افکندی. روزهایم همچون سایه شامگاهی گشته و من چون علف می خشکم. اما تو خداوندا، تا ابد بر تخت نشسته ای و ذکر تو تا جمیع نسل هاست. تو برخواهی خواست و بر صهیون شفقت خواهی کرد، زیرا وقت آن است که بر او نظر لطف افکنی. آری، زمان معین فرا رسیده است، زیرا که خادمانت سنگهایش را عزیز می دارند و بر خاک آن شفقت می نمایند. قوم‌ها از نام خداوند خواهند ترسید و همه پادشاهان زمین از جلال تو.
زیرا خداوند صهیون را بنا خواهد کرد و در جلال خیش نمایان خواهد شد. او به دعای بیچارگان التفات خواهد کرد و استدعای ایشان را خوار نخواهد شمرد. باشد که این برای نسل آینده نوشته شود تا قومی که آفریده خواهند شد خداوند را ستایش کرده گویند او از عرش مقدس خود فرو نگریست، خداوند از آسمان بر زمین نظر افکند تا ناله اسیران بشنود و محکومین به مرگ را آزاد سازد، تا نام خداوند را در صهیون بر زبان رانند و ستایش او را در اورشلیم. آن هنگام که ملت‌ها گرد هم آیند و ممالک نیز تا خداوند را بپرستند. در میانی راه قوت مرا خم کرده و روزهای مرا کوتاه کرده است. پس گفتم ای خدای من، مرا در نیمه عمرم بر مگیر، ای که سالهای تو تا جمیع نسل هاست. تو از قدیم بنیان زمین را نهادی و آسمان ها صنعت دستان توست. آنها از میان می روند، اما تو بر جا می مانی. آنها همه چون جامه مندرس خواهند شد، مانند لباس جایگزینشان خواهی کرد و از میان خواهند رفت. اما تو همان هستی و سالهای تو را پایانی نیست. فرزندان خدمتگزارانت قرار خواهند یافت و نسل ایشان در حضور تو استوار خواهند شد.